Kraftfahrzeug Haftpflichtversicherung. درسته، این چیزی که شنیدید یه لغت زبان آلمانیه. خب گاهن پیش اومده تو مطالعه زبان آلمانی با این کلمات عجیب غریب قلم سلم به آشنا شدیم. خب امروز میخوایم با ساختارشون و چگونگی ساخت این لغات آشنا بشیم. با ما همراه باشید. همونطور که گفتیم امروز میخوایم با کلمات ترکیبی یا حالا اصطلاحش به انگلیسی compound noun آشنا بشیم که چجوری ساخته میشن و آرتیکلشون چیه. قبل ما با حروف ترکیبی زبان آلمانی آشنا شدیم که هم ویدیوش و هم تکستش تو سایتمون هست، میتونید مطالعه کنید. اما امروز تمرکز ما رو کلمات ترکیبی زبان آلمانی است. به فرض مثال دو تا کلمه کنار هم یا حالا بیشتر دو تا سه تا کلمه کنار هم میام و یک لغت جدیدی رو میسازم. خب آرتیکلشون کدوم میشه؟ یعنی آرتیکل لغت اول رو باید انتخاب کنیم، لغت دومو؟ برای مثال میخوایم بگیم شماره تلفن به آلمانی میشه تلفن نومر. خب حالا ما اینجا دو تا لغت داریم، تلفن نومر، هر کدوم یه لغت جدا، اما اینجا با هم ترکیب شدن و ما یک لغت رو ساختن. خب آرتیکل تلفن که داسه، نومام که دیه. الان چه آرتیکل برای این لغت انتخاب کنیم؟ درسته، آرتیکل دوم یا آرتیکل لغت آخر. هر موقع لغت طولانی دیدین، حالا چه دو بخشی، دو سه لغتی یا بیشتر، ما میریم سراغ آرتیکل لغت آخر که اینجا همونطور که گفتم نوما دی هست و میگیم دی تلفن نوما. یه مثال دیگه این سری شما میگیم Arbeitsplatz. خب میشه محل کار. من آرتیکل لغات رو میگم Arbeit میشه دی، پلاتس هم میشه دیا. خب کدوم انتخاب میکنیم؟ درسته، دیا، دیا Arbeitsplatz. یا یه مثال دیگه Haustür میشه درب خانه. آرتیکل ها رو میگم، شما باید آرتیکل لغت ترکیبی رو به من بگیم. Haustür، یه دونه Haus داریم که میشه das، یه دونه Tür داریم که میشه درب، دی Tür. Das Haus, die Tür. حالا با هم ترکیب میشن میشه Die Haustür. Sehr gut. خب این از این. حالا میخوام بریم سراغ لغت‌های طولانی‌تر و بزرگتر. اگه یادتون باشه اول ویدیو یه لغتی گفتم، دوباره میگمش Kraftfahrzeug Haftpflichtversicherung. او خدای من، خب این چی هست اصلا معنیش؟ این میشه بیمه شخص ثالث. تو آلمان اگه شما ماشینی بخرین باید بیمهش کنین که همون بیمه شخص ثالث معادلش به زبان فارسی رو میشه. خب ما به کل لغت کاری نداریم، فقط آخرش فزیشغون داریم. خب فزیشغون میشه بیمه، آرتیکلش چیه؟ دی. پس کل لغت آرتیکلش میشه دی کرافتفارتزوگ هافتپلیشت فزیشغون. امروز میخوایم یکی از طولانی ترین لغات زبان آلمانی رو با هم یاد بگیریم که از 63 حرف تشکیل شده، از همین کلمات ترکیبی هم هست. Rind, Fleisch, Etikierungs, Überwachungs, Aufgaben, Übertragungsgesetz. درسته، این یه لغته، اما از 63 حرف تشکیل شده. خب معنیش چی میشه؟ میشه قانون انتقال مسئولیت نظارت بر لیبل زدن بر روی گوشت گاو. اسم یه قانونه، اگر حساب کنید تو پارلمان آلمان بخوان راجع به این صحبت کنن. اوف. یه بار دیگه میگمش Rind, Fleisch, Etikierungs, Überwachungs, Aufgaben, Übertragungsgesetz. من بخش بخش میکنمش و تک تک لغاتو با آرتیکل میگم تا برسیم به آرتیکل اصلی. Rind Fleisch که میشه das، گوشت گاو. Rind Fleisch. لغت بعدی Etikierung که همون میشه لیبل زدن، آرتیکلش دی هست. لغت بعدی که داریم اینجا Überwachung هست که میشه نظارت، Überwachung. دی Überwachung. لغت بعدی هست دی Aufgabe که میشه همون وظیفه، مسئولیت. بعدی هست Übertragung، Übertragung، die Übertragung که میشه انتقال. و لغت آخر که در انتهای این لغت هست Gesetz، das Gesetz که میشه قانون. پس آرتیکل این لغت چی میشه؟ بعد نگاه به آخرش کنیم، das Gesetz بود، پس کل لغت هم آرتیکلش میشه das. خب شاید شما هم چند تا لغت طولانی تو زبان آلمانی بدونین، ازتون میخوام برام کامنت کنین تا باقی هم باشون آشنا بشن. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. چاو.